گفتن میگن بریزید در زباله‌دان تاریخ. ما هیچ چیز از اسلام نگرفتیم، چون همه چیز داشتیم و همه چیز خودمون از دست دادیم. ما ملت ما تمدنی بودیم از 6000 سال پیش از اینکه محمد بیاد. ما در 5500 سال قبل از اینکه محمد بیاد جراحی مغز انجام میدادیم. اینا رو من در کتاب‌های خودم نوشتم، عکس سند همه هست، میتونید برید ببینید. در avesta.fr کتاب ها رو میرید با سند میبینید و اینکه تمام جهان ای رو گفته و نوشته. در همون تقویم 7000 سال هم که برید ببینید اینا هست. ما 5500 سال پیش از اسلام چه میکردیم؟ جراحی مغز انجام میدادیم، چشم مصنوعی میساختیم، شراب در 7000 سال پیش میساختیم، شراب اندکش درمان هست، گروه موسیقی داشتیم، چه داشتیم. پس اسلام به ما هیچ نداده، هیچ به ما اسلام نداد. دوم از همه مهمتر میگه به ای ذنب قتلت، میگه به چه گناهی دختران خود رو میکشتید. مرد حسابی قاطع همینطور بگید، بیاموزید و از این پس همینطور بگید در همه جا. با طنز بایستی گفت، بایستی بگید، بگید مرد حسابی ما کجا بچه دخترهای خودمون رو زنده گوگل میکرد؟ اگه خود شما عربا میکردین دخترتون به دنیا میومد میکشتید، زنده به گورش میکردید. ما که همون موقعی که اسلام متولد میشه، در همون موقع سالهایی که محمد زایش پیدا میکنه، ما چند بانو داریم در ایران، مثل ایران دخت و پوران دخت که پادشاه هم در ایران. حالا از اون گذشته، اینه که یهودی ها گرفتن که یهودیت از مادر، از زمان اسحاق اینو گرفتن، چون قبلش اینطور نبود. وقتی رقابت بین اسحاق و اسماعیل به وجود اومد، برای که این تازیا رو بگن که دیگه یهودی نیستن، گفتن از مادر، چون اون مادرش سارا بود، مادر اون اسماعیلی ها هاجر بود، مصری بود. اما اینها همین هم از ما گرفتن که زن سالاری بوده در ایران از هزار، از همون زمان ایلامیان. ایرج اسکندری کتابی داره در تاریکی هزارها، بخونید کتاب رو. برای نخستین بار 30 سال پیش ما در پاریس چاپ کردیم، از خود استاد ایرج اسکندری گرفتیم، بعد از اون در ایران بارها تجدید چاپ شده. زن سالاری ما داشتیم 6000 سال پیش از این که اسلام بیاد. پس ما از اسلام هیچ چی که نگرفتیم، همه چیزی به ما بدی داده. هر چی بدی الان شما می‌بینی، زنا رو می‌کشن، دخترا رو می‌کشن، ارث نمی‌بره، چه نمی‌بره، تمام این نابرابری‌هایی که در جامعه ما الان موجود هست، همش از اسلامه. اما ما از همون روزهای نخست شوربختان نیاکان ما، چون با یک گروه بسیار خشن و وحشی دیگر منم نمیگم. ببینید پیش از این من برای شما یه فیلم از آیت الله مرتضی جزائری فرستادم، اما بالا توی همین صفحه دروغها و خرافات اسلام هست. یک آیت الله که خودش هم سید هست، آیت الله هم هست، پدرش هم سید بوده، آیت الله صدرالدین، ولی انسان بود، انسان بود، مثل آیت الله برقعی انسان بود، مثل کمال حیدری انسان در اومد. کمال حیدری آخوند، آیت الله، سالها اومد توی رادیو تلویزیون جمهوری اسلامی تبلیغ اسلام رو کرد، ولی از چند سال پیش لگد زد به همه اینا. حالا آیت الله جزری رو بالا دارید، میگه آقا اینا نه غذا دارن نه خوراک دارن، هیچ چرچ دارن از ما گرفتن. بعد میگه اینا انقدر وحشی بودن، دخترها رو چه میکردن، مردان رو همه رو میکشتن، چه برین حرفش. او دیگه یک آیت الله داره میگه. و بعد در تاریخ طبری که معتبرترین تاریخ، اینها شرح داده شده و ابن خلدون شرح داده که اینا آقا مردم رو همه رو میکشتن، مردها رو، همه مرده یک شهر رو، حتی بچه ها پسر بودن میکشتن، به زنها تجاوز میکردن که نسل رو عوض کنن. برای همینه که الان شما بدبختی ما داریم، عدسی سید در میری تو خامنه ای، به دست سید دیگه میفتی، خمینی، حسن خمینی، عدسی در میری به دست خاتمی میفتی، ول کنیم. و ما هم بیشعور، ما شعور مبارزه و نبرد نداریم. دشمنمون اومده قتل عام کرده، نیاکان ما رو از بین برده، فرهنگ و تمدن ما رو از بین برده، ما هنوز پشت سر اینا نماز میخونیم، دلا میشیم. اما اینو گوش کنید، نیاکان ما که با چنین خشونتی که دیدن قتل عامه، کشتاره، حالا اونو که پول داشتن جزیه میدادن، جزیه میدادن، دیدن آقا کشتاره، اومدن به ظاهر مسلمان شدن. بعد بله نیاکان ما برای که کشته دادن و بچه یه عده که پولدار بودن، رفتن هم سیدی رو خریدن، گفتن آقا ما سیاداتی میخریم ازت، چند آخوند، آخوند سیادات بود 10,000 دلار 50,000 دلار، اون موقع که دلار نبود. میگم که بهتر یاد بگیرید و اینا رو پخش کنید تو جامعه ایران.
سیادت خرید همه یک سری از این سیگه ها مثل شهبانو. شهبانو ما یه برنامه داریم یک ساعت برید تباتبایی ها و دیباها، دیباچی یعنی ابریشمکارها، اصلا ایرانی بودن، خریدن سیادت رو، سیادت رو خریدن. خود شهبانو هم شاید ندونه ولی من به ایشون عرض کردم از این بس میدونن و برای همینی که همین دیروز هم که رفتن سر خاک فرزندشون 18 سال پیش هم که تشریف بردن خواهش کردم سپید بپوشید و ایشون سپید پوشیدن. و الاخر برحال من به همه سیدام که ما رو گوش میکنن میخوام بگم شما یا سیادتتون رو خریدن یا مگه نخریدن واقعا عرب بودید اومدین اینجا الان که 1400 سال گذشته که شما ایرانی هستید. مثل که میرین تو آمریکا امریکایی میشین قسم میخورید که به ارتش امریکا هم خدمت کنید ایرانی شدید به ایرانی. خب اون موقع سیادت رو یا خریدن یا جزیه رو میدادن. بعد جزیه رو که میدادن دیدن آقا جزیه هم کار سختی، بعضی وقتا کرونا میاد مشکلات اقتصادی پیش میاد اینا ندارن جزیه رو بدن، چیکار میکردن؟ میمدن دختر اینا رو میبردن، دختر اینا رو میبردن تو خونه گلیم جزیه است دیگه. بعد در همین اومدن یک اسلام ایرانی درست کردن. در رابطه با همین جزیه مزیه ما یک فیلمی امروز در برنامه خودمون که از پارس پخش میشه هر هفته پخش کردیم که آقای رضا رویگری داشتش ارجمند بازی میکرد، آقای داوود میرباقری فیلمو ساخته. این فیلم 2 ساعته ولی 3 دقیقهش به شما درس ایرانی رو میده. 3 دقیقه داوود میرباقری مجبور شده 2 ساعت چرت و پرت بسازه برای 3 دقیقه پیام. تو اون گفته میشه که خرم دینان که دارن انتقام خونه بابک رو میگیرن به یارو میگه، به یارو میگه که تو چی میگی مرد حسابی؟ تو عرب تو میهن من چه میکنی؟ میگه عروس خود من رو اومدی از هجده بردی به جرم این که ما جزیه ندادیم. میگه من ایرانی در قارها باید زندگی کنم، تو در کاخها. این فیلم ساختن مسافر ری رو اینترنت مجانی برید ببینید. خب اینا در برابر این ستم هایی که ما میکردن، قتل هم مثل داعش که میکشت آقا قتل هم یه سر میبریدن او همی الان میبرن. هم آخرین قلعه و شهر بزرگ آریای ایرانی زرتشتی اسمش کده شدن کافرستان، 120 سال پیش تو افغانستان بود کافرستان. رفتن همه مردم رو عبدالرحمن افغان رفت همه مردم رو کش، زنها رو به اسارت گرفت. 120 سال پیش تا 120 سال پیش من مقاومت میکردم اسم کافرستان رو گذاشت نورستان کالاشستان بودید سرزمین در افغانستان از سرزمین آریایی خراسان بزرگ. 125 سال پیش امیر عبدالرحمن حمله میکنه به این شهر و این شهر رو این پوزش میکنم این استان رو، استان بزرگیست که همه زرتشتی بودن 125 سال پیش مردار رو میکشه زنان نگه میداره. حالا این چطوری بود که تا 125 سال پیش 1300 سالی شهر مقاومت کرده بود؟ چون هر کی باهش جنگید شکست خورد، هر کی باهش جنگید. اسکندر شکست خورد، تیمور از یه استان کوچولوی ایرانی به نام کالاشستان الان در افغانستان است به نام لورستان شکست خورد، محمود غزنوی شکست خورد. ولی چنگیز تنها کسی بود که با اینا معامله کرد، خب بذاریم ما رد چیم با این کار نداریم چون میترسید از اینا دلاورانی بودن که تا یک همین 125 سال پیش آخرین مقاومت ایرانیان آریاییان به شکست منتهی شد و ایشون کافر میگفتن چون اینا زرتشتی بودن بهشون گفتن کافر، کافر اسم عربای مسلمان گذاشته بودن و اون گذاشت اسم اونجا لورستان سازن که همین تشیع خودش. میدونین چی بوده بچه ها؟ خوب گوش کنید عزیزان من، سخن تازه و جدید و بشنوید، آویزه گوش کنید، هر که ایران رو دوست داری رو بشنوه. خود این تشیع چه صفویش باشه چه امام زمانیش باشه که اون یارو خودش حسن بصری گفت آقا امام کاغذ آورد که مهدی مرد رفت، اینا اومدن سوشیانت ایرانی رو و موشه یهودی رو به عنوان مهدی امام زمان گرفتن تا الان دکون وا کردن، خود اینها شدن جاسوس و ضد اطلاعات تو سرزمین خود ما ترتیب ما رو میدن. شما ببینید در طول تاریخ هر کس قیام کرده همین سادات یا اموی یا عباسی یا علوی زدن کشتنش. الان بدتر از همین علویان یعنی سادات علوی در ایران جاسوسایی هستن که هر کی میاد برای آزادی ایران میخواد یه گام برداره مثل بابک خرم دینان سرشو میبرن، آخرش سرشو میبرن. و همین فیلم مسافر ری رو که میرباقری ساخته شما ببینید
با عینک خرد بهش نگاه کنید، نه با عینک آخوندای ایران. چون برای که آخوندا رو خر کنه مجبور بوده داوود میرباقری یک چیزایی درست کنه، مثل مختارنامه که ساخت، مثل امام علی که ساخت. وقتی اینا رو ساخت برای که آخوندا رو خر کنه 50 ساعت چرت و پرتای اونا رو میگه، ولی تو 50 ساعت 5 دقیقه حرفایی که شما باید بگیرید آموزش میشه برای شما که ببینید در ایران چه جنایت های اینا کردن، چه خون هایی نریختند و ریختند تا به امروز، تا به همین امروز چقدر آدم های ما رو اعدام کردن، تیرباران کردن، با کار تکه تکه کردن. بعدم ضد جاسوسیشون هم خیلی خوبه، ضد تبلیغاتشون. آدمای ما رو، ایران پرستای ما رو میکشن، بعد میرن تو پروندهشون میگذن یک نقطه ضعف، یک نقطه پیدا میکنن، اون نقطه رو میارن بزرگ میکنن تا تو قهرمان نداشته باشی، تا تو متنفر بشی از قهرمانان خودت. ما قهرمان الان نداریم، هر قهرمانی که داشتیم و داریم و خواهیم داشت، اینا میان میگن آقا این سیاوش اوستا رو میبینی؟ این سیاوش اوستا 20 سال پیش پیرتر از الان بود قیافش، چرا جوانتر شده؟ چیه جریان؟ این میشه نقطه ضعف بعدی و اینو بزرگش میکنن یا یه چیز دیگه. حالا دیگه عقل رو نمیره به کار مندازی که آقا موقع بنده ریشی داشتم زدم، حالا ریشمو دیگه بیریش. آقا تاریخ من همینه، نخبه کشی، قهرمان کشی و گریز دادن مغزها از میهن. اگه نتونن بکشن، اگه نتونن نابود کنن، از میهن باید همه مغزها فرار کنن، مشتی اراذل و اوباش و الدنگ بیشور تو مملکت حاکم باشن. وقتی بیشور حاکمه خود به خود ایران نابود میشه، هیچ عظمت، هیچ شوکتی نمیمونه، روز به روزم. پس ما از اسلام هیچ نگرفتیم. تاریخی که اسلام داره از ماست، خطی که داره از ماست، گرامری که داره سیبوی نوشته، همه اون عمل ماست. بدبختی ما، بدبختی فقط شاهنامه رو فردوسی میاد به پارسی میگه. حتی پور سیناها تفلیا مجبور بودن اونجا به زبان عربی بنویسن، چون زبان رسمی عربی بوده. اگه فارسی می نوشتن کسی نمیتونسته بخونه، مثل کردهای